سلام به همه، امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. فکر نمی‌کردم واقعا ولاگم رو یه روز با چادر نمازم شروع کنم، اما خب همین الان نماز خوندم و الانم سریع میخوام آماده شم برم کلاس زبان. خیلی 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 دیرمون شده، پس بریم آماده بشیم. اینجور که بوش میاد مثل که برقا دوباره رفته. قراره بمیریم تو گرمای کلاس. بچه‌ها قراره بریم که شاندویچ شیر بخریم. امشب قراره نظرای دیکشم رو درست کنیم و نهار داریم. قرمه سبزی به به. بچه‌ها واقعا قرمه سبزی عشق. انقدر الان آفتاب زیاد اصلا نمی‌بینم کدوم زاویه چجوری داره فیلم میگیره. چند کیلوه؟ 20 کیلو. اینجا الان عبرده به حساب میاد. ما تقریبا همیشه میایم از شاندویچ شیر میخریم و یک دلیلی که داره اینه که شیرای شاندویچ خیلی کیفیتش رو بهتره، چون که قشنگ محلیه و پرچربه، خیلی پرچرب‌تره و واسه کسایی که شیر محلی میخورن دوست دارن یا مثلا شیر کیلویی میگیرن، خب این شیرای اینجا خیلی خوشمزه تره. ولی خب یه جوری باب سرگرمی هم داره دیگه. مثلا ما 10 روز ایناها میایم مثلا یه شیری از اینجا میخریم، یه بستنی میخوریم، یه دوری میزنیم، بعد میریم خونه. خیلی خوش میگذره واقعا. من خیلی دوستش دارم. مثلا این چند روز که ما روزه داشتیم و نتونستیم بیایم، مثلا چند وقت شده و اینا، اینقدر دلم تنگ شده بود. امروز دیگه به بابا جان گفتم که اگه میرین شیر بگیریم منم بیا نظر کلاس برداریم، منم حتما میام. حالا چون خونمونم روزه است، ولی خب دیگه حالا من امروز نیستم. بیا.
بند میخوره میای بالا خیلی از همان درب بزرگ و جوان اینا لباسای روزم اینجا گذاشتم آماده. اتاقم تقریبا این کشم همش باز میشه. مشکل زیادی دارم باز نشد. جان اسم با یک آبی آبش بله ما 2 4 6 8 9 بده نه 180 من چی شد ماما؟ بقیه دارم گفتم اسپری میکنم بزنم بابا